سلام دوستان عزیز، امید شور صحتمند باشین. باز هم با یک ویدیوی جدید دیگر در خدمت شما هستم. دوستان عزیز، در این ویدیو به شما نشان خواهم داد که چگونه ایمیل آدرس و یا جمیل بسازیم. پس این ویدیو را از دست ندهید و تا آخرش با ما باشید و فراموش نکنید که این کانال را سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدی ما با خبر شوید. دوستان عزیز، برای ساخت ایمیل آدرس در قدم اول به گوگل موبایلتان رفته gmail.com سرچ کنید و بعد در این قسمت کلیک کنید. در اینجا جمیل های قبلی اگر دارید را نشان میدهد. در قسمت پایین اد اکانت است. بالای آن کلیک کنید. بعد این قسم یک صفحه ظاهر میشه و در پایین نوشته است کنید اکانت. یعنی از اینجا یک اکانت جدید برای خود بسازید. بالای آن کلیک کنید. حال اینجا اسمتان را بنویسید. بعد تخلص. بعد اینجا اسم و تخلصتان را یک جای بنویسید. که خود جمیل به شما بعضی اسمها را پیشنهاد میکنه، هر کدامش که خوشتان آمد انتخاب کنید. بعد یک رمز یا پسورد برای جمیل تان انتخاب کنید. و اینجا دوباره همان رمز را بنویسید. و همه اینها که تکمیل شد، نکست را بزنید. و بعد شما یک شماره تماس میخواهد. یک شماره تماس فعال را اینجا بنویسید. و نکته مهم اینجا است که در اینجا یک ایمیل آدرس را بنویسید که قبلا دارید و فعال است. خوبی نوشتن این ایمیل آدرس در این است وقتی که شما رمز ایمیل آدرس جدیدتان را فراموش میکنید، میتوانید با استفاده از این جمیل آدرس جمیل خود را دوباره باز کنید. حتما در این قسمت یک جمیل جداگانه بنویسید. و بعد سال، ماه و روز تولدتان را انتخاب کنید. و همین قسم جنسیت خود را. بعد از تکمیل همه نکست را بزنید. و حال به شماره شما یک کد تاییدی روان میکنه. آن کد را اینجا وارد کنید. و حال اینجا بعضی قوانین و مقررات جمیل است. آن را تایید کنید. دوستان عزیز، فعلا جمیل ما به صورت کامل ساخته شده است. بعد از این می توانید برای جمیل خود عکس پروفایل انتخاب کنید و یا هم چینل یوتیوب همراهش بسازید. دوستان عزیز، این بود از طریق ساختن ایمیل آدرس. امید است که این ویدیو برایتان مفید بوده باشد.
اگر از ویدیو خوشتان آمد لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید و اگر کدام سوال داشتین حتما در قسمت کامنت با ما شریک سازید. تا ویدیوی بعد وقت خوش داشته باشین.